به به جانم. بریم سراغ پدرجد جریان الکتریکی، یعنی ولتاژ الکتریکی. خوب گوش کن، راجع به ولتاژ الکتریکی میخوام صحبت بکنم، جذاب و جانانه، جوری که با مغز و در واقع با پوست و استخونت عجین بشه، جوری بهت بگم که مثل آدرس خونتون بره تو حافظه بلند مدتت. فقط یکم باید دل بدی، خسته نشی و تقویت بکنی. اگر رفیق من یه صفحه اینجا داشته باشم، بیا این یه صفحه، قبوله؟ کاملا. یه صفحه هم اینجا داشته باشم، بذار این صفحات رو من یکم باریک‌تر بکشم. بیا یه صفحه اینجا داشته باشم، یه صفحه هم اینجا داشته باشم. اوکی؟ خب این صفحه یه تعدادی الکترون و پروتون روش باشه، بار مثبت و منفی. ولی بار منفیش از تعداد بارهای مثبتش بیشتر باشه. خب سوال، اگر یه صفحه‌ای داشته باشم، یه ماده‌ای داشته باشم که بار منفیش از بار مثبتش بیشتر باشه، آیا بار این صفحه، بار مجموع این صفحه رو ما میگیم چی؟ میگیم بار مجموع این صفحه عملاً منفیه. درسته؟ یه سوال بپرسم، اگه توی کلاس 30 نفره 28 نفر دختر باشه، 2 نفر پسر باشه، تو وقتی وارد اون کلاس میشی میگی قالب این کلاس چیه؟ قالب این کلاس مؤنثه. قالب این کلاس دخترها تشکیل دادن. حتی تو کلاس‌های برق که عملاً یه دختر می‌بینی و 29 تا هم پسر. خیلی خوب. پس اتفاقی که میفته اینه، بار قالب این صفحه چیه؟ منفیه. حالا فرض کن در مقابل یه صفحه‌ای دارم که اینم یه تعدادی بار روشه ولی کمبود الکترون داره. ببین دقت کن، نمیگم در واقع پروتوناش بیشتره ها، میگم کمبود الکترون داره. ببین به این جملات دقت کن، به این جملات بسیار دقت کن. من به هیچ عنوان نمیگم پروتوناش بیشتره، میگم کمبود الکترون داره. پس این صفحه الکترون بیشتر داره، این صفحه کمبود الکترون داره. اوکی؟ اگه من فرض ها بچه، اینا فقط برای درک بهتره، برای ملموس شدن شرایطه. اگه من بیام با یه سیم میگیم قالب در واقع بار این صفحه مثبت، بار این صفحه منفیه، چون پروتون های در واقع این کمبود الکترون داره، این الکترون بیشتری داره. اگه من بیام با یه سیمی این دو تا صفحه بزرگوار رو به هم دیگه وصل بکنم، اوکی، اتفاقی که میفته از این صفحه که الکترون بیشتری دارد یه مقداری الکترون کوچ میکنن داخل این صفحه. بیس برقا دارم بهت میگم، میخوام با الکترون بری تو حلق طرف. یعنی چی؟ یعنی عزیز جان، به دلیل اختلاف بار الکتریکی، اون انرژی سومه بود، این همینه. به دلیل اختلاف بار الکتریکی الکترون ها به جریان در اومدن در مدار. پس چه عاملی باعث به جریان در اومدن الکترون میشه؟ اختلاف بار الکتریکی. به این اختلاف بار الکتریکی میگیم اختلاف پتانسیل، میگیم اختلاف ولتاژ، میگیم نیروی محرکه. اون نیروی بود که باعث در واقع حرکت الکترون میشد. این همینه. گرفتی موضوع؟ لذا به عاملی که باعث جریان در اومدن الکترون ها یا باعث ایجاد جریان الکتریکی بشود میگیم ولتاژ، میگیم نیروی محرکه، میگیم اختلاف پتانسیل. یه سوال ازت بپرسم، اگه ما 2 تا پارچ داشته باشیم اینجا یا 2 تا ظرف اینجا داشته باشیم، یکیشون اینقدر توش آبه، یکیشون هم اینقدر توش آبه، من بیام با یه شیلنگ این ظرف رو به این ظرف وصل بکنم، قبول داری یه مقدار آب از این ظرف میره تو این ظرف؟ بله. چرا آب از این ظرفه که در واقع از این ظرف آ، از این آ، چرا مقداری آب از این ظرف میره داخل بی؟ به خاطر اختلاف سطح. به خاطر اختلاف سطح. اگه اینا هم سطح بودن آیا آبی انتقال پیدا میکرد؟ میدونی؟ بنابراین عامل ایجاد جریان الکتریکی اختلاف بار الکتریکی. اختلاف بار الکتریکی یعنی ولتاژ، یعنی نیروی محرکه. خیلی مهمه. تو خدا دقت کن به این اسامی. بیا تو تصویر. اینجا یه شکل فول سوپر های بترکون، یه شکل خیلی درجه یک اینجا برات کشیدم. میبینی؟ این انیمیشن با لبای آدم بازی میکنه. میبینی؟ خیلی قشنگه. وقتی سطح این الکترون ها میره بالاتر به جریان در میاد. ببین این باتریه،
باعث ایجاد اختلاف پتانسیل میشه و نهایتا اختلاف پتانسیل یعنی حرکت الکترون ها در مدار. ببینید اگر بتونیم دو تا صفحه که دارای اختلاف بار الکتریکی ان رو به وجود بیاریم، به این مفهوم که یه صفحه الکترون اضافی داشته باشه یعنی بار کلیش منفی باشه و صفحه دیگه کمبود الکترون داشته باشه یعنی بار کلیش مثبت باشه، وجود اختلاف بار بین این دو تا صفحه موجب جاری شدن جریان الکتریکی در یک سیم میشه. و السلام علیکم و رحمت الله. تمام. این میشه ولتاژ و جریان. اوکی؟ بنابراین یه جمله قشنگ اینجا نوشتم، به عاملی که در گوشی بهت بگم باعث ایجاد جریان الکتریکی در سیم میشه میگیم ولتاژ الکتریکی. به به. عزیز جان، بزرگوار، به ولتاژ الکتریکی چیزای دیگه ای هم میگن، لقب هم داره، این فقط اسم نیست. به ولتاژ الکتریکی نیرو محرکه هم میگن، اختلاف بار الکتریکی هم میگن، اختلاف پتانسیل هم میگن. اوکی؟ دقت داشته باش. ولتاژ رو ما با وی نشون میدیم، واحدش هم ولته. وی ولت. اوکی؟ اینو حفظ کن. بریم سراغ مورد بعد. یه مفهوم جالب اینجا هست. نگاه کن. می‌بینی این سیما الان داخلش الکترون ها دارن دور هسته اتم میچرخن. می‌بینی؟ میام یه باتری وصل میکنم. این باتری باعث اختلاف پتانسیل میشه. این باتری خودش نیرو محرکه است. خودش ولتاژ داره. وقتی اختلاف پتانسیل ایجاد میشه، عین اون پارچه است که ما میذاریمش تو سطح بالاتر. اختلاف پتانسیل باعث ایجاد جریان الکتریکی میشه. می‌بینی؟ این الکترون ها دارن داخل سیم حرکت میکنن. می‌بینی؟ خیلی قشنگه ها. جانم به این انیمیشن. یه بار دیگه نگاه کن. باتری اختلاف پتانسیل ایجاد کرد. اختلاف پتانسیل باعث آزاد شدن الکترون ها آزاد میشن و مجددا برمیگردن به سمت در واقع باتری و این خیلی مهمه. اوکی؟